آزرا، دختر عزیزم، اون طلاهایی که تو عروسیت گرفتی اونا مال توه و حقته. تو صاحبشی. عزیزم، اگه اون طلاها رو به خواهر کوچیکت بدی، من هیچ وقت لطفتو فراموش نمی کنم. این لطفو در حقم میکنی مگه نه؟ قول میدم که به شاهمیر بگم بهتر از اونا رو برات بخره. تو نگران نباش. من بهت میگم عروس بزرگ این خونه فقط توی دخترم، نه هیچ کس دیگه ای عزیزم. مادر جونت همراهته. حالا مهمترین هدف زندگی اینه که شاهمیر دوباره به زندگی بیاد. تو نگران نباش. اون مناره که حسابش خودم میرسم. اون هیچ کسو نداره. ما یه خونواده ایم. شنیدی که میگن 1 در مقابل 10 هیچی نیست. آره دخترم. مادر جون، همین که حالم بهتر بشه همه طلاها رو بهتون میدم. حنا خواهر منم از خودتونم مگه نه؟ بالاخره یه فرقی بین من و مونا هست. عزیز دلم، من فدات بشم. من قربون دختر خوشگلم برم. شاهزاده خانوم من، قربونت برم عزیزم. قربون اون مادری بشم که دختری مثل تو رو به دنیا آورده. شنیدی که میگن یکی هست که جای 100 تا میارزه؟ آره تو دقیقاً همونی دخترم. قربونت برم. یه دونه من. کیه زنگ میزنه؟ شیراز؟ الو؟ شاهنواز، چطوری پسرم؟ مرسی، خوبم. میخواستم با شیراز حرف بزنم. خیلی دلتنگیشم. الان که مدرسن ولی میان. تا حالا باید میرسید خونه. غذاشم میخورد. پس چرا اینقدر دیر؟ پسرم با سرویس نمیان. با مادرشون پیاده میان. باشه. پس من بعداً تماس میگیرم. خب آره حتما. چرا که نه؟ آخه اون پسر تو هم هست. اگه دلتنگشونی بیا ببرشون. ای وای، چی شده؟ چرا داره گریه میکنه؟ یعنی چی که چیزی نیست؟ پس چرا داره بچه گریه میکنه؟ وسط خیابون لج کرده بود. هی منو این ور اون ور میکشید. هم داشتن میدیدن. خب بچه هست دیگه. عقلشو از دست داده. من مثل باباش پول ندارم که هر چیزی خواست براش بخرم. تو این شرایط باید منو درک کنه. همیشه پسر رئیس بوده. الان از کجا بفهمه؟ بین شما دوتا داره اذیت میشه. به خدا مامان، اگه یه ذره جام اونجا بود زندگی میکردم. چی میشد همه کنار هم زندگی میکردیم، به هم محبت میکردیم، احترام میذاشتیم. ولی اونا نمیخوان. زبونشون نیش داره. من فقط به این دلیل توی اون خونه بودم که شاهنواز رو دوست داشتم. فکر میکردم بدون اون میمیرم. ولی به خاطر عزت نفسم بدون اون تونستم. اگه من تنها بدون اون میتونم، پس بدون اونم میتونم پسرامو تو راحتی بزرگ کنم. مامان فکرشو بکن. کسیو که از ته دل دوست داری وسط محاصره دشمن به جای حمایتت تو صورتت سیلی محکم میزنه.
مادر جون، این طلا ها رو بگیریم. دخترم خدا شاهده که با چه بیچارگی اینا رو ازت خواستم عزیزم. میدونم، نگران نباشین. فقط یکم تعمیر لازم داره. خودتون زحمتش رو بکشین لطفا. خیلی وقت ازش استفاده نکردم. اینم مثل من قدیمی شده. آزرا جان، تو چرا با خودت این کارا رو میکنی؟ حالا شاهمیر ازدواج کرده که کرده باشه. عروس این خونه همیشه تویی و منام اومدنش توی این خونه قدیقنه. اگه میخواد شاهمیر کنارش باشه بذار باشه. ما هم ببینیم که تا کی ازمون دورش میکنه. در هر صورت که مال من نمیشه. آره ولی مال اونم نمیشه دخترم. تویی. هر دختری که نمیتونه مثل تو این همه فداکار و مهربون باشه. ولی با همه این حرفا فعلا که منو نمیخواد. مردا همشون همینجورین. دنبال بهونه. ببینم که با این کاراش به کجا میخواد برسه. و این دخترایی که بیرون کار میکنن چندان به خونه زندگی بند نیستن، نمیتونن تحمل کنن. فقط واسه چند روز حالا ببین. ولی اونا عقد کردن و خیلی هم زود بچه دار میشن. پس طلاق برای چیه؟ بچهش چی؟ اون به درک بچهشو با خودش ببره. نوه دوست داشتنی و اصلی منه که تو به دنیا میاری. آره مامان، یادته شما بهترین و گرونترین تله ها و جواهرات رو به آزرا داده بودی؟ خدا رحمت کنه بابا تو. اون موقع ها وضعمون خوب بود. منم همه طلا هامو بخشیدم به عروسم. ای بابا، زن داشت دستات چقدر لاغره ها. اینا تو دستم نمیره. اشکالی نداره، میفروشیم اندازه دستت میخری. نه هنا، اینو نفروش. اگه یکم صابون بزنی به دستت درست میشه. آخه من خیلی با این خاطره دارم. شاهمیر همیشه خودش اینو دستم میکرد. تو هم لطفا نفروشش. اگه اینو بپوشی و تو دستت ببینم خوشحال میشم. نه دخترم، نمیفروشیمشون. هر جوری که تو بخوای همونطور میشه. ای آبده، تا جایی که یادمه با علنگو 2 علنگوی بزرگم بود. بود آره یا نبود؟ 2 دیگه هم بود. پس الان کجاست؟ اون که عجب، بدون اونا که علنگوها قشنگ دیده نمیشن. باید کنار هم باشن. آره منم همینو میگفتم. آره، بدون اونا دستات خالی به نظر میرسه. سلام مامان. علیک سلام. اینجا چه خبره آزرا؟ هیچی داداش شاهنواز، مسائل زنون است. چه جور مسائلی؟ اینا حقته و تو صاحبشی. ثروت خودتو به یکی دیگه بدی عین حماقته. پسرم مگه میخوایم دزدی کنیم؟ مامان آخه دارین چی کار میکنی؟ چی کار کردم؟ منظورت چیه؟ با رضایت خودش داده به ما، به زور که ازش نگرفتیم. طلاهاشو پس بدین. نه داداش شاهنواز، با رضایت خودم اینا رو میدم. الان دیگه بهشون نیازی ندارم. آره با رضایتش داده. طلاهاشو پس بده. خجالت نمیکشی طلاهای زن داداشتو میگیری و خودت میپوشی؟ ولی هنوز براش طلا نگرفتیم. پس طلاهای خودتو بده. خواهر تو هم که هست. آره مامان.
آره، شاهمیر گفت که پول نداره ولی بعداً همین تله ها رو واسه آزرا میخره. مگه نه ماما؟ آره کاملا. باشه پس تموم شد. شما تله های آبجی رو بگیرین. شاهمیر حتما برات میخره، ولی من نمیتونم بذارم تله های آزرا رو بگیرین، چون مطمئنم دیگه گیرش نمیاد. چرا گیرش نمیاد؟ مخارج زنش رو شاهمیر نده، پس تو مخارج زن دادش تو میدی؟ مامان، شما خودت باید درک کنی. به فکر بچه این بیچاره باش. این حق بچهشه. در ضمن دیگه این کار احمقانه رو نکن. تو این خونه همه به فکر خودشونن به جز تو. زن خودشو که فرستاده خونه ی مادرش، ها؟ حالا که دختر برادرم داره به من کمک میکنه، اونم نمیذاره. منم کنار این بودم. همه مردم دیدن که صفیه چطور نذاش خونه ی عروسش خراب بشه. مگه من دشمنشم آخه؟ باشه، پس منم میرم خونه مونا میمونم. من که فکر میکردم تو اینجور مواقع پسرها و عروسا به درد میخورن، ولی این پسرمه به خواهر ازدواج کردش میگه که طلاهاشو بگیر و بده به این. خجالت نمیکشی؟ جلوی بیگانه ها دست دراز کن. من که فکر کردم از خودی کمک میخوام. مادر جون لطفاً اینا رو بگیرین، کسی متوجه نمیشه. زنده باشی دختره. من درست کردم، هر طوری که هست بخور. آره. یه کارم نمیتونه انجام بده بنده مات. سلام مامان. والا. علیک سلام پسرم. آزرا کجاست؟ حتما تو اتاقشه، با ما که دوست نداره بشینه. باشه میرم ببینمش. دیدی مامان؟ بهت بگم همدردی این با آزرا ممکنه خیلی درد سرساز بشه برامون. از حق زنش که دفاع نکرد، ولی از این یه جوری دفاع میکنه انگار که غلام حلقه به گوششه. در هر صورت به من که دیگه ربطی نداره، دیگه همه چیزم تکمیل شده. تو زندگیم به غیر از ازدواج تو هدفهای دیگه هم دارم. فعلا که پایه های زندگیم داره فرو میریزه. نمیدونم این از کجا این همه زبون دراز شده. وقتی که نصف شب عروس و برادر شوهر درد و دل میکنن همینطوری میشه دیگه. راست میگه. حالا که این شرایط رو قبول کرده، خب تو هم بهش میگفتی که مونا رو هم میارم اینجا، خواهرانه زندگی کنی. منصفانه رفتار میکنم. تو میخوای اونجا زندگی کنی؟ شاهمیر ما یواشکی ازدواج کردیم. بدون قبول کردن خانواده شوهرم که نمیتونم. و حالا که داریم بچه دار میشیمون به خانواده پدرش نیاز داره. مونا تو نمیتونی اونجا رو تحمل کنی. من میدونم. تو به عنوان شوهر من نه، به عنوان بابای بچت. با وجود نگفتنم بازم همسایه ها یه جور عجیبی به هم نگاه میکنن. سر کارم تا منو میبینن پچ پچاشون شروع میشه. شاهمیر ما فعلا به خانواده نیاز داریم. حالا چند سال بعد توی خونه جدا زندگی میکنیم. کاراتون به کجا رسیده؟ آره خوب پیش میره پسرم.
شاهنواز، این روزا خیلی خونسرد به نظر میرسی. نکنه زنتو فراموش کردی؟ نفهمیدم چطور؟ ولی داداش، ما که فهمیدیم مگه نه؟ عشق ممنوع، عشق ممنوع، عشق ممنوع. دهنتو ببند حنا. آهنگم نمیتونم بخونم. دزد تو کلاهش پر داره دخترم. منظورتون چیه؟ من بهت میگم پسرم. من میخوام بگم که به اتاق زنداداشت رفتن و تو تاریکی شبا باهاش درد و دل کردن و مثل زن خودت از حقش دفاع کردن، این درست نیست. پسرم زمونه خرابی شده. زمونه خراب نیست، فکرتون خرابه. ببینم چی میخوای بگی؟ ها؟ فکر ما خرابه؟ من میخوام از تو اینو بپرسم. بهم بگو ببینم، وقتی شاهمیر به فکرش نیست تو چرا هی اطرافش میپلکی؟ چون شاهمیر احساس نداره و آزرا یه دختر معصومه که تو این خونه بهش ظلم میشه. باش هر رفتاری هم میشه بشه، باشه هر چی که میشه، ولی به این معنا نیست که تو هی دور و اطرافش بچرخی. یادت باشه آقا، آزرا همسر قانونی شاهمیره. زن داداش منم هست. داداش شاهنواز، به اطلاعتون میرسونم که رابطه زن داداش و برادر شوهر اینطوری نیست که هر وقت دلت خواست بری تو اتاقش و تو تاریکی شب تو آغوش هم درد و دل کنی. چه افکار گندیده ای داری. روش خوبیه که رو اشتباهاتتون پرده پوشی کنی، که رفتار دیگران رو نشونه بگیرین و دهنشون رو ببندین. شماها بین زن و مرد فقط همین یه نوع رابطه رو بلدین، نه؟ از حد گذروندین با این طرز فکرای پوسیده. چرا از ما عصبانی میشی؟ ها؟ چرا ما رو سرزنش میکنی؟ وقتی زن و مرد نامحرم باشن مردم حرف در میارن. ساکت شو بده، محض رضای خدا ساکت شو. مردم که بعدن حرف میزنن، ولی خانوادم قبل از همه شروع کردن. نیتم و اراده پاکم و با اون فکرای منحرفتون به گند کشیدیم. اونم فقط به این خاطر که من طلاهاشو از شماها پس گرفتم، مگه نه؟ نه مامان، با مسکانم همین کارا رو میکردیم. شماها باش همین کارا رو میکردین. اون راست میگفت. چطور میتونست اینجا زندگی کنه؟ و آزرا، اون دختری مظلوم، با وجود اینکه دخترت نبود ولی عین پروانه دورت میچرخید، همه چیشو از دست داد و شما طلاهاش هم ازش گرفتین. آره طلاهاشو گرفتیم، ولی واسه چی؟ واسه عروسی حنا، به خاطر جهیزیش، نه به خاطر خوشگذرونی خودمون. ها ما رو چی فرض کردی ها؟ عابد محض رضای خدا ساکت باش، ساکت باش، ساکت. من دیگه اینجا نمیمونم. آخه چی شده؟ مگه دیوونه شدی پسرم؟ من مادرم، خطاهاتونو ببینم بهتون میگم. شما مادری هستی که فقط به فکر خودت و دخترات هستی. من دیگه اینجا نمیمونم. توی این خونه واسه پسرا و عروسا جایی نیست. نه پسرم، شاهنواز حرف منو گوش کن. فقط گفتم باید گمانی نکن، تا همون زبان تو جمع کن. ای وای پسرم.
بله مامان. وای شاهمیر زود بیا خونه پسرم. چی شده؟ همه چی خوبه؟ دارم میگم زود بیا خونه. آخه چی شده؟ حالا تو بیا همه چی رو بهت میگم. بیا. مادر جون چرا نگرانین؟ دوباره برمیگرده. سلام مامان. پسرم ببین مامانت به چه حال و روزی افتاده. آخه تو این 3 ماه باید دنبال پسرام بگردم. کجا رفته داداش؟ کجا میتونه بره؟ همونجا رفته که زنشه. ببینید حقیقت اینه که من اخلاق داداشو میدونم. اگه رفته پس فعلا بر نمیگرده. بذار عصبانیتش آروم بشه، خودتم آروم بشی، همه چی درست میشه. لطفاً آروم باش. خب دیگه من میرم. خجالت بکش پسر، تو این خونه طوفان به پا شده بعد تو به فکر اون دختره ای؟ من که گفتم حالش خوب نیست. شاید بیمارستان لازم بشه. کی ببرتش من نباشم؟ من که نمیتونم تنهاش بذارم. و آره من میخوام تو خونم بمونم. اما یه شرطی دارم. مونا هم باید تو این خونه بمونه. چرا باید اینجا بمونه؟ چون من میخوام اینجا باشه. چه نسبتی با مادره بگو؟ اما مامان با من که نسبت داره. زنمه، مادر بچمه. پس خودت باهاش نسبت داشته باش، چرا به ما ربطش میدی؟ مامان من فقط میخوام بگم که من باهاش نسبت دارم. اون همسر منه و مادر بچمه. من مجبورم هر جایی که اون باشه منم بمونم. تو این وضع نمیتونم تنهاش بذارم مامان. شماها با خونسردی بهش فکر کنین بعد بهم خبر بدین. عجیبه. بعد از مدت هاست که دارم تو رو نگران کسی میبینم. حسرت به دلم موند که یه بار حرف تلخ نزنی. این تلخی نه به درد تو میخوره نه به درد من. اگه خیال داری زبون تلخم و بهانه دوری کنی موفق نمیشی شاهمیر. چون اینجا همه شاهدن که با مهربونی و خوش اخلاقی همه چیمو از دست دادم. همه چیمو، حتی تو رو. چیزیو که باید میگفتم گفتم. من میخوام اینجا باشم ولی بدون مونا نه. چون مجبورم. اگه شما راضی بودین که بهم بگین، وگرنه همین جوری میام و میرم. شاهمیر من شرط تو قبول ندارم، فهمیدی؟ باشه. یه پسرتونو که از دست دادین حالا دومیشم میخواین از دست بدین؟ تو خجالت نمیکشی؟ از اجبار مامانت سوء استفاده میکنی؟ چطور شما اجبار منو درک میکنین و راه حل پیدا میکنین؟ بعد میگین از اجبارم استفاده میکنه. من دارم میرم. خوب راهی پیدا کردین که از مسئولیتتون فرار میکنین هر دوتاتون. تکیهگاه مامان بیوه‌تون که نیستین. برای عروسی خواهرتون هم که کمک نمیکنین. شاهمیر صبر کن لطفاً. چرا؟ ببینم تو شرایط منو قبول میکنی؟ نه اصلا. مراقب خودت باش.
خوب فکراتو کردی؟ با هم باشیم یا جدا میشی؟ من نمیخوام تو اون خونه بمونم. اگه میتونستم بی احترامی رو تحمل کنم به خاطر عشق تو تحمل میکردم، ولی شاید من از اون زنا نیستم. من میتونم بدون عشق زندگی کنم، ولی بدون احترام نه. تو از من هر کاری که بخوای من حاضرم، اما نخواه که تحقیر بشم. اذیتم میکنه. میشه من یه چند روزی خونتون بمونم؟ اینجا تو خونه ما ممکنه مادرت ناراحت بشه. اینجوری حق مامانم ضایع نمیشه. در هر صورت بودن در کنار زن و بچم که گناه نیست. نه اینجا هم خونه خودته. قبول میکرد بهش احترام میذاشتم. حالا که اون لج کرده نمیخواد قبول کنه. مامانم هم حمایتش میکنه. طبیعیه، برادرزادشه، معلومه ازش حمایت میکنه. تو اینجور مسائل فقط از دختراش حمایت میکنه. فقط به خاطر اونا عصبانی میشه. ولی الان نمیفهمم که هدفش چیه. برو بهشون بفهمون. بگو تو این وضعیت کنار هم باشیم واسه همه بهتره. تو هم با همون منصفانه رفتار میکنی. به زمان نیاز داره. باشه خوبه، اما تو کوتاه نیا. اون راضی میشه. هر دوشون فکر کردن من تنها. فکر کردن هر کاری میخوان میتونن با هم بکنن. اما مادر جون کنارمه. تمام عمرم خدمتشو کردم. به حرفاش گوش دادم. حالا تو این شرایط منو تنها نمیذاره. این پنکه رو زیادش کن. کنترلش کار نمیکنه. با همین سرعت میچرخه. اینطوری که خیلی گرمه. آره گرم که هست، ولی چیکار کنیم دیگه؟ پس بچه ها اینجا میخوابن؟ نه، ما که میریم پشت بوم میخوابیم. آخه اونجا که پشه هست. پشه ها به ما کاری ندارن. کرم ضد پشه به خودمون میزنیم. تو کنار خودت بچه ها رو هم اذیت کردی. زندگی با احترام لذت دیگه‌ای داره. انسان خود به خود با همه چیز کنار میاد. هر انسانی نه. خیلی از زنها به خاطر این امکانات آزار شوهرشون رو تحمل میکنن. اشتباه فکر میکنی. زن میتونه عاشق شوهرش باشه، زیر سایه‌اش تحت حمایتش بمونه، یا زیر سایه اسمش بمونه تا از نگاه ناپاک دیگران در امان باشه، یا به خاطر حس مادری هر چیزی رو تحمل کنه تا بتونه راحتی و آرامش بچه‌هاشو فراهم کنه. اما نمیتونه خوشبختی و احترامشو بخره. شما قیمت خیلی بالایی ازش میخواید.
شوهره که فقط به زن ارزش میده. چون زنایی هستن که همیشه زخم زبونا و ظلمای خانواده شوهر رو تحمل میکنن. مرتب تحقیرش میکنن. هر زنی اگه از اول این سختی‌ها رو بدونه بهتره. توی این خونه کوچیک و این زندگی ساده این غرور رو از کجا آوردی؟ غرور تو هر زنی هست. فقط بعضی‌ها از ترسشون ساکت میشن یا تو دلشون سرکوب میکنن. مسکان، شاهمیر دوباره ازدواج کرده. این اتفاق میافتاد وقتی تو ابراز عشق زیاده روی بشه. جذابیت و ارزش اونم از بین میره. آره، مثل عشق تو که گاهی نصیبم میشه. در ضمن من فکر میکردم که تو ازم بخوای معذرت خواهی کنم. نه، جنگ من با تو سر معذرت خواهی نبود، سر احترام بود. خدایا توبه، مگه میشه؟ هر دوتا پسرم مامان تنهاشون رو ول کردن و با زنای دلخواهشون دارن زندگی میکنن. دنیا عوض شده. و زن قدیمی ها از چشم افتادن واسه شما که هر دوتون یه جا زندگی کنی. به امید اون بیچاره چطوری زندگی کنم؟ اون که خودش تکه تکه. این فکر رو باید قبل از رد کردن شاهمیر میکردی، نه الان. آخه چه نیازی بود به خاطر اون عروس دست خالی پشت اون پسر و عروس پولدارتو خالی کنی؟ چطور حمایتش نمی کردم؟ همه طلاها و ثروتش رو ازش گرفتیم دختر، که نمیتونم انقدرم بیشرم باشم. و به خاطر اون طلاها از هر دو پسرا دست کشیدی. آره، عروسی من بود. طلاها رو من نیاز داشتم. خیلی زبونتون دراز شده. اگه زبون درازی نمی کردی مانع شاهنواز می شدم. خیلی زبونتون دراز شده. خدا نکنه شروع کنی. دیگه تمومش نمی کنی. آره والا، واقعا تقصیر ماست. داداش شاهنواز که هرچی از دهنش در اومد بارمون کرد و هیچی هم نبود. بسته دیگه هنا، ساکت باش. دارم بهت میگم این زبون سرخ تو یه روز سرتو به باد میده. این ازدواجتم که مثل طناب به گردنمون آویخته شد. باشه پس پسرات خوبن و ما بدیم. اون خوبه، مسکان، که تو خونش آروم گرفته نشسته. یه چند روزی دور بود و الان دیگه شوهرش هم برده پیش خودش. مامان ما هم که ما رو سرزنش میکنه. به اون مسکان هیچی نمیگی که پسر جونتو ازت گرفته و برده پیش خودش. خدایا توبه، ببین چه جادویی کرده که خونمونو اینطوری از هم پاشیده. زبون ما که از اول همین جوری بود، ولی برادرمون بهمون چیزی نمیگفت. این نمایش بدی و نفرت بازی جدیدشه. اون داداشی که همیشه روی چشش جا داشتیم الان ما رو دیگه نمیشناسه. آخه من دیدم فقیره، آوردمش خونه که قانع باشه. چه میدونستم که در عوض قرار پسرمو از دست بدم. مامان جان، حالا به خاطر یه اشتباه کوچیک میخوای پسر جوونتو از دست بدی؟ پس چی کار کنم؟ با چه رویی برم؟ شاهنواز با ما قهر کرده و رفته. حیرون موندم. به این راحتی به خیال پسرت شدی؟ من که فکر میکنم بریم خونه اونا، یه درس حسابی به اون مادر و دختر بدیم که حال کنیم. رفتن داداش شاهنوازم میندازیم گردن خودشون، خوب تهدیدشون میکنیم، جوری که خودشون به داداش شاهنواز بگن پاشو برو خونت. در ضمن مامان این مسکان خیلی ترسوه، زودی پا پس میکشه. خیلی خوب میشه.
به جای یکی هر دوتاشون بی‌آبرو میشن. چرا پسر جوون و کاریمونو به اونا بسپاریم ها؟ همینجوری؟ نه، میریم اونجا و یه نمایشی راه میندازیم که وقتی شاهنواز از سر کار اومد خونه، مامان مسکان بهش التماس کنه و برش گردونه خونه خودمون. با قاب عکسای قدیمی